سلام. سومین جایی که اومدیم از آنکارا، مسجد کاراکابی یا کاراکابی کامی، حالا همون کاراکابی میشه فارسیش یا نه نمیدونم، تو ترنسلیت چیزی پیدا نکردم. بریم ببینیم چه خبره، همراه ما باشید.
ترکیه یه جایی از اینا کار گذاشتن که اگه شما موافق بیاید که اینا میره پایین و ماشین رد میشه، ولی اگر خلاف بیاید این لاستیک رو داغون میکنه. این الان اتوپارک، هیچ کسی هم نیست، به صورت اتوماتیک دوربین میزنه اونور حساب میکنی که چقدر بودی. بارم این رو گذاشتن که کسی از این ور خارج نشه، در بره پول رو حساب نکنه. خب چهارمین جایی که توی آنکارا اومدیم مسجد کوکاتپه است و قراره اینجا رو با هم ببینیم. از بیرون که خیلی دیدنیه، بریم داخلش ببینیم معماری داخلش چطوره. ورودیش رو سخت پیدا کردیم ولی پیدا کردیم. دیدی؟ اومدیم به آخرین جای آنکارا و معروف ترینش، مقبره آتاتورک. توی گوگل یه اسم دیگه داره ولی خود ترکا بهش میگن آنیت کبیر. توی تریپ ادورز و سایت های دیگه که جای دیدنی رو من چک میکردم اینو به یه اسم دیگه ای نوشته بودن. آناکارا نمیدونم چی؟ میگم آناکارا چی گفته؟ آتاتورک نمیدونم چی؟ حالا خب ترکیچ آنیت کبیر. مقبره آتاتورک که موزه هم داره داخل
ولی متاسفانه فیلم برداری داخل موزه ممنوعه. واسه مقبرش کم نذاشتن. یا ورودی این بره. این بره. سقف رو بگی. Yapma. Şarkı canına al artık bunu. Yani بیا. نکته جذابش سربازایی که مثل چیز وایسادن، مثل مجسمه وایسادن. واقعا سخت تکون نخوردن. کنسه ها فقط یه پلک میزنن. بدبختان. سربازی اینجوری هم سخته ها. برم سوپ. بیا. تغییر شیفت سربازاشون و رژه. مردم با شنیدن صداشون دارن جمع میشه. یارو چه میدوه. آمدیم از سرباز پرسیدیم رژه که شروع میشه، گفت دارم میارم اون وقت. جالب بود. خب اون بدبختایی که مثل ماسک وایساده بودن مثل مجسمه قراره تعویض شن، بدبختای دیگه جاش بیان.
ضرب آهنگشون جالبه. بس علیه ماش موبایل رو ببینید پشت سر اینو در حرکت. خب برن تو تغییر شیفت داخل رو انجام بدن. اوه اون بالا قراره دور برن. بریم این ور بریم بالا. صداشون اینجوریه. دوتاشون مونه اینجا فکر کنم برن با اونا تعویض کن. آره اون دوتا رفتن تو یا اون دوتا که تو هم. داره میبره دم اون شیفت اون هم عوض کن. مردم ده دسته شده یه سری دارن میرن تو اون دوتا. آقا شیفت زودتر ترک کردی یعنی چی؟ اینا هاشن دوتا اومدن اونجا وایستادن دوتا قبلی ها زودتر. الان این دوتا میان جای این دوتا میرن اونجا. Araya girdi.
خب مقبره آتاتورک هم دیدیم، ورودی نداشت و همینجا ویدیو آنکارا ما به پایان میرسه. میریم برای شهر اشاق. خیلی این شهر رو دوست دارن و قراره اونجا رو کلی بگردیم. استانبول عزیز، همراه ما باشید.